بچه‌ها به یک ویدیوی دیگه از FC24 با ما داداشا خوش اومدید. بچه‌ها داخل این یکی ویدیومون قراره آیتم فوتسال FC24 رو با هم دیگه ببینیم که چطوریه. بچه‌ها من قراره که تیم النصر رو بیارم و حسام قراره تیم اینتر میامی رو بیارم. اینطوری هم وارد آیتم فوتسالش میشود. اگر بردن بودید اینجا ما به شما یاد میدم. بچه اینجا ما میایم زمینمون رو انتخاب میکنیم که چه زمین دوست داریم. زمیناش این چند تا زمین هست که خیلی زمینای خوشگله. مثلا من و حسام این زمین رو بیشتر اینجا میریم داخل ترکیبش. بازی 5-5 در واقع ترکیباش هم میتونم و تعویض هم نداره. تعویض یعنی نمیتونه بود. قوی ترین بازیکن رو وای سادیومانه کجا رفت؟ بچه اصلا ربطی به کی دفاع میسته اینا نداشته بود. اصلا قوی ترین ها رو بیارید. هر چی 90 و 80 رو بیارید. آره مخصوصا اصلا سطحش صفر باشه ولی قدش خیلی بلند باشه. قد بلندا رو ببینید اینو اگه من جبران نکردم. بچه حتما داخل کامنت ها واسه ما بنویسید که طرفدار مسی هستی رو اینو من دوباره تکرار میکنم. گل به خودی میزنه. بچه فقط داخل اگه شما ما رو تا 100 تا لایک کنید و 50 تا سابسکرایب بهتون قول میدم ویدیوی بعدی ما آنباکس کیمدیه و کدهای آنباکس کیمدیمون رو به شما میدیم. یعنی کدها رو واسهتون زیر من مینویسم. پس کافیه که شما فقط ما رو تا 50 تا سابسکرایب بکنید و 100 تا لایک. و بچه ها حتما تیم بعدیمونم شما واسه ما بنویسید. اینم گل بعدی. تیم رونالدو اول تیم مسی. این تیمیه که رونالدو داره و توی بریم ببینیم. و میگیره این توپو میگیره اسپینا. بله 3-1 به نفع تیم النصر. بچه ها حتما داخل کامنت ها تیم بعدی و آیتم بعدی از فیفا رو شما انتخاب بکنید. یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. بچه دروازه خیلی کوچیکه.
پس بچه ها یادتون نره که ما رو تا 100 تا لایک و 50 تا استاپ بکنید تا ویدیو بعدی آنباکس چند تا کینگی باشه و ما کداشو واسه شما اونجا می‌نویسیم و هر چقدر شما ما رو بیشتر لایک کنید کینگایش خیلی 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 بیشتری هم ما واسه تون میذاریم. چند امتیازی هم میشه. اون الان 4 مثلا اگه این توپایی که روی زمینه رو شما بگیرید گلتون میتونه اگه گلش کنید چند امتیازیه. اونجا الان امتیاز زده. الان این اگه گل بشه یه امتیازه. نگاه الان گل نشد. اونجا امتیازو زده. نمیشه ضرب در 1. بچه اونجا نوشته 3 امتیاز. وقتی 3 امتیازی میشه توپش میدرخشه به رنگ بنفش هم میدرخشه. الان ضرب در 2 امتیازیه. 2 امتیازیه. گل نشد. یس. این پاس خوشگل. یا خدا. هند نداره. یا فکر کنم هم داشته باشه ولی ما تا امتحان نکردیم. شما هیچ تعویضی هم نمیتونید بکنید. نمیدونم چرا ولی من خودم دوست دارم تعویض کنم. بچه‌ها این نور سفیدی که داخل تصویر می‌بینید چراغای خود یعنی سالونه. از فضایی که ما داریم نیست. چراغای خود سالونه. ببینید این نقطه سفیدیه این نور خود سالونه. به نظرم اگه این نور رو نمیذاشن خیلی خوب میشه. و توی دروازه حسام داخل این ویدیو فقط داره گل میخوره. موقعیت بعدی سادیو مانه. رونالدو سادیو مانه. گل نشد. آها یعنی بچه حسام میگه شما داخل کامنت ها بنویسید که بازی بعدی رو ببره یا نبره. یعنی اگر بهش بگید ببره میبره غیر ممکنه. من نمیدونم. تیرک دروازه. اینجا این بازیکن تا من نمیشناسم نمیدونم ساعتش گل نشد. برو سیم بچه‌ها. یا خلاص امتیازی بزن. 3 امتیازش رفت. بچه‌ها اینا کورنراش خیلی باحالن. یه دایره میاد که شما میتونید باش تنظیم. پاس اشتباه. باشه فقط وقتی فوتساله رو خودتون نمیتونید تنظیم کنید چون خیلی وقت محدودیه. 2 دقیقه خورده بیشتر فکر کنم نبود.
رونالدو واقعا خیلی خوب بازی میکنه. یا کنن یکی به دو اینجوری دوباره باز و توی دروازه همکاری رونالدو و سادیو مانه. بچه آهنگای خیلی خفنی هم میذاره. اونجا هم مینویسه کی گل زده، نوشته سادیو مانه از دلس. بچه آفساید هم دیگه باید همه تو بدون آفساید نداره. بابا بزن چقدر بزن کردم. تا 100 تا ساباش تا 50 تا بره ویدیو بعدی آنباکس کیندیه و کداشون رو واسه تون میذاریم و تا یه ویدیو دیگه